ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنین. اینی که یک ملتی احساس بکند که میتوانه بر موانع پیروز بشه، این خیلی چیز مهمی است. بله، در روایات و آیات و توکل به خدا و هر کس من یتوکل علی الله فهو حسبه، اینا رو میخونیم و میگیم و عقیده هم داریم، لکن اینی که در عمل و من یتوکل علی الله فهو حسبه رو آدم ببینه، این خیلی فرق میکنه. حضرت ابراهیم با اون عظمت به خدای متعال عرض میکنه که میخواهم زنده شدن مرده ها رو ببینم. خداوند میفرماید مگر قبول نداری؟ جواب بده قال بلا، چرا؟ قبول دارم، ولکن لیطمئن قلب. این آرامش دل، این پذیرش از اعماق باور و جان انسان نسبت به یک حقیقت، این خیلی چیز مهمی است. این رو جنگ به ما نشوند، این رو جنگ دفاع 8 ساله به ما نشوند. ما الان می توانیم ادعا بکنیم با همه توان که جمهوری اسلامی با همه چالش هایی که در مقابل او به وجود میارن میتوانه پنجه بیاندازه و بر همه اونها میتونه غالب بشه. اینا تجربه کرد. ولا تهنوا ولا تحزنوا و انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. اگر ایمان در دل و در عمل وجود داشته باشه، کوه‌ها در مقابل یک جامعه، یک مجموعه، یک انسان قوی هموار خواهد شد و قدرت مقاومت نخواهد داشت. جنگ یکی از فوایدش برای ما این بود.